سلام، یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویایی سئو محلی هستم و بریم سراغ قدم ویدیو. خب تو این جلسه میخوایم یه ابزار ایرانی دیگه تو حوزه سئو معرفی کنیم به نام کیورد چی. شما با ابزار کیورد چی میتونید تحقیق کلمات کلیدی انجام بدین به صورت رایگان. حتی میتونید کیوردهای لایه‌ای در بیارید، لایه 1، لایه 2، لایه 3 و همینجوری تا انتها. کیوردهای مثلا لانگ تیل در بیارین، کیوردهای هدتون رو گسترش بدید. ایده برای پست‌های اینستاگرامتون، یوتیوبتون یا حتی همون پست سایتتون در بیارید. میتونید با هوش مصنوعی تولید محتوا انجام بدید. میتونید به سرچ کنسولتون وصلش بکنید کیورد چیو و یه سری دیتاهای ناب ازش به دست بیارید. و حالا کار دیگه که بهتون پیشنهاد میکنم حتما ادامه ویدیو رو از دست ندید. توی این ویدیو بهتون ابزار کیورد چیو 0 تا 100 رو کامل آموزش میدم. اول از همه مثل ویدیوهای قبلی صفحه اولش رو هم بررسی کنیم. یه باکس داره برای جستجو به عنوان کیورد ریسرچ و یه باکس دیگه هم داره که زده ایده میده، ایده پست اینستاگرام، بلاگ، یوتیوب و غیره. یکم که بیایم پایینتر ترندهای روز ایران رو تو 24 ساعت گذشته میگه و اگه روی گزینه مشاهده همش بزنیم توی صفحه جدید بر اساس نمودارش و رنگ‌ها دسته‌بندیش میکنه. روی اطلاعات هم که بزنید اینجا بر اساس این سبک از نمودار میاد برای شما لیستش میکنه. برای سایت که تو سئوشون دنبال ترند ها هستن این بخش میتونه مفید باشه. میتونید ازش خروجی اکسل بگیرید. یعنی دقیقاً این بخش همون گوگل ترندزه که روی کیورد های فارسی کار شده روش. اوکی، میریم بخش بعدی. این که بیایم پایینتر راجع به کاربری صحبت که خب کار بهش نداریم، اما پرجستجوترین ها با ترند ها فرق میکنه. این عباراتی که اینجا هستش توی کیورد چی پرجستجوترین ها هستن. یعنی از بین کاربرای مختلف و این همه گزارشی که داره این موارد توی کیورد چی بیشتر از همه سرچ شدن. میتونید حوزه فعالیت اکثر کسایی که دارن سایت سئو میکنن رو ببینید اینجا. یعنی یه جورایی دیتابیس کیورد چی اینجاست دیگه. توی بخش پایینش معرفی کرده کیورد چی چیه که خب از عنوان ویدیویی که ما داریم ضبط می‌کنیم مشخصه ابزار جستجوی کلمات کلیدی فارسی یا کیورد ریسرچ فارسی به API گوگل وصله و دیتاهاش از طریق سرچ کاربرا به ما نشون داده میشه. ببین توی کیورد ریسرچ یه نکته‌ای که هستش و واقعا مهمه بدونید و زیاد گولتون نزنن، بحث تعداد جستجوی کلماته. ببین تنها جایی که سرچ ولوم به ما میگه توی سئو گوگل ادزه. ببین گوگل ادزه که سرچ ولوم به ما میده. خب و این تو لوکیشن ایران کار نمیکنه. یعنی اگر کیوردی تعداد سرچ هاش رو قرار بود در بیاریم عملا دارید شما زبان فارسی رو توی آمریکا، نمیدونم هلند، فرانسه، آلمان و اینا رو کنار هم دیگه جمع میکنید و تحت عنوان مثلا میزان جستجوی این کلمه به کارفرماتون تحویل میده عملا. اما هیچ وقت این تعداد دقیق نیسته، چون اصلا تنها کسی که میدونه درست گفته دیگه. ببین منطقی هم هست، تنها کسی که میدونه یه عبارت چقدر سرچ میشه خود گوگله و گوگل این دیتا رو به ما نمیده. پس از کجا بفهمیم چقدر سرچ میشه تو زبان فارسی؟ دیتای دقیقی نمیشه به دست آورد. اما از اونجایی که اکثر آدما VPN میزنن و مخصوصا الان میرن تو اینترنت سرچ میکنن، احتمال اینکه تو ایران طرف VPN زده باشه، مثلا VPN آمریکا زده باشه، خیلی زیاده. پس شما با ابزارهای دیگه که توی ویدیو قبلی معرفیش کردم یا حتی مثلا سایت منگولز، نمیدونم سایت‌های مختلفی که رایگان بهتون ارائه میدن، میتونید یه تعداد جستجوی حدودی کاربرایی که با لوکیشنی غیر از لوکیشن ایران دارن فارسی سرچ میکنن رو پیدا کنید، اما توی لوکیشن ایران نه. پس این نکته خیلی مهم بود که بگم، چون که وقتی حرف از کیورد ریسرچ میشه الان اینجا میگن که خب ببین مثلا این 600% رشد کرده، یعنی هایما مثلا الان 6 برابر شده سرچش. چقدر بوده 6 برابر شده؟ فقط میشه مقایسه ای گفت. پس توی کیورد ریسرچ فارسی تحقیق کلمات فارسی عملاً ستونی به عنوان میزان جستجو نداریم. این توی ویدیو تحقیق کلمات کلیدی که اگر داخل یوتیوب سرچ بکنید ویدیو من اصلا میاد اینجا و میتونید اون رو تماشا بکنید. اگر با هم ببینیمش که البته هم به جرأتی که از کامل ترین آموزش تحقیق کلمات کلیدیه، ببین اینجاها با هم یه شیت اکسل میسازیم. بذارم آخرش. ببین این شیت من الان برای تحقیق کلمات کلیدیه. خب این مدل‌های مختلف این پایینش میاد. بذار بزرگ کنم. ببین این پایینش یه گوگل شیته و این پایینش قرار کلی شیت‌های دیگه برای سئو بسازیم. اما به هر حال این شیت الان برای تحقیق کلمات کلیدیه که حالا تو توضیح دادم دیگه. هر کدوم از اینا محتوای ساخته شده و اینا تیکشو که بزنید اینجا همه چیش اتوماتیکه، اصلا بهتون یاد دادم چجوری بسازید. ولی اینجا الان شما ستونی به عنوان میزان جستجو میبینید؟ نه. پس توی تحقیق کلمات فارسی
میزان جستجو تقریبا هیچ اهمیتی نداره. این تو شیمی یه چیز داشتیم به عنوان انرژی فعالسازی. خب من جدا از هم بنویسم کن انرژی اون واکنش اکتیواسیون یا اکتیویشن یه همچین نموداریه. خب این نمودار کاملا نسبیه، میگه که مثلا سطح انرژی واکنش دهنده ها، مثلا این سطح انرژی واکنش دهنده ها اینجاست، سطح انرژی فراورده ها اینجاست. اما این که این عدد چنده نمیدونیم، این عدد چنده نمیدونیم، ولی این نسبت به این مشخصه. یعنی عملا ما توی مقایسه این دوتا هستش که میتونیم حساب کتاب بکنیم. اصطلاحاً بهش میگن انرژی آزاد شده. خب یعنی تفاوت انرژی واکنش دهنده و فراورده رو ما میدونیم. توی سوم دقیقاً همینه. اگر موضوع کسب و کار ما مثلا رژیم غذاییه، اینجا من سرچ میکنم رژیم غذایی و جستجو میزنم بهم این دیتا ها رو میده، ولی میگه که این پرسرچ ترین رژیم غذایی برای لاغریه، بعد مدیترانه‌ای، بعد کاهش وزنه. نسبی، اینا ببین نسبی هن. یعنی این مثلا نسبت به این بیشتر سرچ می شده. مثال دارم میگم، حالا اینا ممکن ترتیب نداشته باشن، ولی در کل میتونیم بگیم این بیشتر سرچ میشه یا این کمتر سرچ میشه. حالا این بیشتر از این سرچ میشه یا این کمتر سرچ میشه. چجوری؟ از گوگل ترندز میتونید سرچ بکنید trends.google.com. ببین trends.google.com واردش که بشین، مثلا سرچ میکنید رژیم غذایی و مثلا تو قسمت کامپیرش مینویسید رژیم غذایی مدیترانه‌ای. خب اینم یکی از سرچ کاربری دیگه بود. اینجا دیتاشو میذاریم روی ورلد واید و اینو مثلا میذاریم تو 12 ماه گذشته و از اینجا میتونیم فقط با هم دیگه مقایسهشون بکنیم. ببین یعنی اینجایی که مثلا رژیم غذایی مدیترانه‌ای اوج داشته، رژیم غذایی 73 بار اگر مثلا سرچ بشه، این عدد نیست، تعداد نیست، مقایسه است، نسبت 3 به 73 داره. یا مثلا یه کیورد پرسرچ تری مثلا چیز کنیم، همین رژیم غذایی چیست مثلا، اگه بخوایم با این کامپیرش بکنیم یا مقایسهش بکنیم، مثلا این رژیم غذایی اینجا حذفش بکنم، این دوتا رو با هم مقایسه کنیم، می‌بینی این الان ابعاد این چقدر بزرگتر شد. اینجا مثلا نسبت 75 به 51 داره. یا مثلا یک کیورد دیگه رو مقایسه کنیم، مثلا رژیم غذایی برای لاغری، بیایم جای این بذاریمش. الان اینجا فکر کنم مقایسهش قشنگ‌تر شد. 68 به 22 نسبت مثلا 61 به 21، 64 به 18. پس میتونیم بگیم رژیم غذایی برای لاغری خیلی بیشتر از رژیم غذایی چیست سرچ میشه. حتی من اگه اینجا چیستشو بردارم و اینتر کنم، میتونید مقایسه این دوتا رو هم ببینید. میبینید یه جاهای اوج داشته که اینم اوج داشته، جاهای داون داشته اینم داون داشته، ولی نسبت کلی سرچشون به هم 75 به 10. پس اوکی، ما اینجا عدد دقیقی برای سرچ ولوم یا میزان جستجو این کلمات تو زبان فارسی نداریم. آقا شاید یه هفته بعد از اینکه دارم ویدیو رو ضبط میکنم گوگل بیاد لوکیشن ایران هم تو قسمت میزان جستجو اضافه بکنه ها، رفع تحریم ها، نمیدونم هزار تا داستان دیگه، اومدن هوش مصنوعی، باقی موارد. اما الان که داریم ویدیو رو ضبط میکنیم چیزی به عنوان سرچ ولوم وجود نداره و اصلا برامون اهمیت هم نداره. الان بهتون میگم چرا. چون ما وقتی میخوایم یه سایت رو سئو بکنیم، سئو اصولی انجام بدیم، یعنی وقتی مثلا سرچ میکنیم مثلا خرید پراید یا کن دیوار با ما، یا مثلا خرید پراید دست 2 دیوار با ما 84 مثلا دیوار با ما، میبینی باقی اینا تغییر میکنه. حالا شیپور هم اوکی کم کم داره کار میکنه، ولی با ما دوباره مشکی مثلا سرچ میکنی بازم دیوار با ما، یا مثلا هیوندا سرچ کنی با ما، میبینی هیوندا دست 2 بازم با ما. اگه بخوای یه همچین سئویی داشته باشی، اصلا سرچ ولوم مهم نیست برای ما، چون تو باید تک تک خلأهایی که توی بیزنس وجود داره رو پوشش بدی با سئو. من نمیگم کار دیگه مهم نیستا، برندینگ، دیجیتال مارکتینگ، نمیدونم همه چیت مهمه، ولی چیز دیگه ای که مهمه اینه که سرچ ولوم رو باید فعلا بذاری کنار. تو کلمه کلیدی اصلی تو باید پیدا کنی و در موردش کیورد سرچ انجام بدی. حتما باید ویدیوی تحقیق کلمات کلیدی منو ببینی و بعدا این ویدیو رو مشاهده کنیم. خیلی خوب، اوکی، بریم سراغ ادامش. داشتیم اینجا میگفتیم پس تعداد جستجوی کلمات همونطوری که کیورد چی گفته اصلا مهم نیست برام. اینجا مدلش رو گفته، مثلا راجع به خرید اینترنتی، چطور خرید اینترنتی کنیم. این الان کیورد سرچ خرید اینترنتی، حالا یه نمونهشو با هم دیگه دیدیم. راجع به تدوین ساختار محتوایی یه ویدیو جداگانه داریم که با کمک کیورد این کارو انجام میدیم. راجع به نسخه پولی و رایگانی صحبت کردیم که مثلا راجع به این قضیه صحبت نمی‌کنم. ویدیو رو کامل ببینید، نسخه رایگانش هم کارتون راه میندازه. نمودار کلمات کلیدی بهتون میگه، با هوش مصنوعی تولید محتوا میکنه که این اصلا یه ویدیو جداگانه است و راجع به همه ابزارش صحبت میکنیم، با هم راجع به تعرفه‌اش صحبت کرده.
نظرات کاربر رو گفته اینا. خیلی خوب، پس کلیت فهمیدید که قراره چه ویدیویی رو مشاهده بکنید. بریم و کار کردن با کیوردچی رو یاد بگیریم. برای تحقیق کلمات کلیدی یا کیورد ریسرچ با ابزار کیوردچی باید چند تا قدم مختلف رو طی کنیم. توی قدم اول باید بدونیم که اصلی ترین کلمه کلیدی ما چیه. کلمه کلیدی ما کلمه کلیدیه که نیاز اصلی مخاطبه. یعنی اگر سایت ما اون نیاز رو برطرف بکنه، هم مخاطبمون خوشحاله هم ما. مثلا سایت باما رو نگاه کنید. سایت باما کلمه کلیدیش خودرو دیگه. آقا اصلا راجب خودرو داره صحبت میکنه، کلش راجب خودروه. حالا شما اگر تو اینترنت سرچ کنید خودرو، سایت باما رو باید اینجا بیاره براتون. اینهاش رتبه 6. الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم اخبار زیادی راجع به خودرو هستش. میبینید 12 ساعت، 1 ساعت، 35 دقیقه، 9 ساعت. علتش چیه؟ علتش اینه که این تایم ایران خودرو پیش‌فروش شروع کرده، میخواد نمیدونم قرعه کشی کنه، هر چیزی. فعلا پس راجع به اخبار صحبت نمیکنیم. نتایج، نتیجه 1، نتیجه 2، نتیجه 3 و همینجوری. اینم که میگم ترنده اومده بالا. پس با ما الان رتبه 5 تونسته تو کلمه با سختی 94 رتبه بگیره. خب صحبت اینجاست، چجوری تونسته رتبه بگیره و چجوری تونسته از ایران خودرو حتی بالاتر بیاد؟ آیا ما میتونیم یه سایت داشته باشیم راجع به خودرو و سرچ کنیم بالاتر از باما بیاد؟ اول از همه باید اینو بدونید که باما 1 رو برندش کار کرده و 2 باما چندین ساله داره سئو میکنه. شما اگر بتونید انرژی که تو این چندین سال، فرض کنید تو این 10 سال مثلا باما گذاشته رو شما تو یه سال آیندهتون راجع به سئو بذارید، به همراه اون همه هزینه، به همراه اون همه سرمایه گذاری که رو سئو کرده، به فکر رقابت با باما شاید بتونید بیافتید. اما میدونید چیه؟ مثلا دیجی کالا، مثلا که بگه من میخوام با دیجی کالا رقابت بکنم. یه سایت بودش به اسم، یه چیز بود اسم بایا، شب تلویزیون تبلیغ می‌کرد و میومدن میگفتن بایا کن و این داستانا. چقدر هزینه، اما آیا تونست با دیجیکالا رقابت بکنه؟ یادتونه دیگه الان تبلیغاش یادتونه. اصلا در حدی نیست که با دیجیکالا بخواد رقابت بکنه. خب من کاری به بیزنس پشتش ندارم و من فقط دارم به جای سئوش کار می‌کنم. اصلا سئوش در حدی نیست که بخواد با بیزنس دیجیکالا رقابت بکنه. یعنی ظاهر سایت تو سئو تاثیر داره دیگه. این ظاهر رو شما ببینید بیشتر میپسندش یا ظاهر دیجیکالا، کدومش براتون جذاب‌تره؟ خب پس همین تمامه دیگه. ولی الان راجع به این نمیخوام صحبت بکنم. میخوام بگم که کلمه کلیدی اصلی چیه؟ کلمه کلیدی اصلی دیجیکالا خریده. درسته؟ خریده دیگه. آقا من خرید سرچ میکنم دیجیکالا میاد بالا. شما اگر کسب و کار باشین کلمه کلیدی اصلیتون دوست دارید چی باشه؟ پس نیاز مخاطب. شما چه نیازی رو از مخاطب برطرف میکنید؟ اگر سایت شما راجع به مثلا مد و این چیزاست، احتمالاً لباس چیزیه که شما باید دور برش کار بکنید. اگر نه سایتتون فقط لباس مردانه میفروشه، کلمه کلیدی اصلیتون یا اون هد کیوردتون، راجع به کیوردها قبلا تو ویدیو جداگانه صحبت کردیم که اصلا کلمه کلیدی چیه، چه جنسی داره. اون موقع کلمه کلیدی اصلیتون میشه لباس مردانه، کلمه کلیدی هد میشه لباس مردانه. اگه فقط لباس مجلسی میفروشین میشه لباس مجلسی یا خرید لباس مجلسی. یا مثلا کفش، سایتتون اگه راجع به خرید کفشه، ببین خرید انواع کفش، اگه راجع به خرید انواع کفشه یعنی همه مدل کفشی داری توی فروشگاهت، پس خود کفش میتونه حتی برات کلمه کلیدی اصلی باشه. اما اگه فقط کفش ورزشی میفروشی، کلمه کلیدی هدت میشه کفش ورزشی. میبینی اسپورتلند میاد بالا. چرا؟ چون دیگه این مثلا کفش نمیدونم مجلسی و نمیدونم نیم بوت و اینا نمیفروشه، کفش کالج نمیفروشه. اسپورتلند اصلا اسمش مشخصه، کفش ورزشی میفروشه، کفش اسپورت میفروشه. یا مثلا سایت آل اسپورت کفش ورزشی میفروشه. پس جنس کسب و کارتون و نیازی که میخواید از مخاطب حل بکنید خیلی مهمه. وقتی راجع به نیاز مخاطب، پس یک شد نیاز مخاطب، کلمه کلیدیتون باید انتخاب بکنید بر اساس نیاز مخاطب. وقتی راجع به نیاز مخاطب صحبت کردیم باید بریم راجع به رقابت صحبت بکنیم. سختی کلمه رو من الان دارم با ابزار جت سئو اینجا میسنجم، ولی زیاد فرق نمیکنه که اصلا شما این ابزار داشته باشین یا نه، اینکه رایگان نصبش کنید. اما کیورد دیفیکالتی یا همون سختی کلمه قابل حد زدن هم هست. آقا کلمه کفش رتبه گرفتن روش سخت تره یا کفش ورزشی؟ کلمه کفش ورزشی سخت تره یا مثلا کفش ورزشی نایک؟ کدومش به نظرتون سخت‌تره؟ کفش ورزشی نایک سخت‌تره یا کفش ورزشی نایک اورجینال؟ می‌بینی سختی کلام داره کمتر میشه، از نزدیک 70-80 اومد روی حدود 30. پس رقابت مهمه. حالا
هر چقدر این رقابت کمتر میشه، یعنی کلمه کلیدی راحت تر میشه، قاعدتا حجم کاربران کمتر میشه دیگه، یعنی حجمی که جستجو میکنن کمتر میشه. نمونهشو مثال زدیم. مثلا اینو الان بریم تو ترندز ببینیم با هم. میبینی پس الان مثلا اومدم تو ترندز اینا رو دارم با هم مقایسه میکنم. ببین نسبتشون 54/4 به نزدیک صفره. این عدد قطعا صفر نیستی، بالاخره مثلا 2 نفر تو ما عددش الان مهم نیست، دارم نسبت میگم. بالاخره یه تعدادی سرچ میکنن، ولی نسبت 61/3. دوباره حالا اینجا ببین 61 اینا دیگه. من اینجا فقط کفش رو اضافه میکنم، همین. ببین حتی اونی که 61 بود اومد خیلی پایین. پس اینا با همدیگه یه نسبتی دارن، یه نسبتی داشتن که وقتی کلمه کلیدی راحت تر میشه داره میزان جستجو توش کمتر میشه. اما همون تعداد کمی که صحبت این ویدیو اصلا سر همینه، همون تعداد کمی که این رو جستجو میکنن مهمن و همونا وقتی رو هم دیگه جمع میشن رتبه ما رو توی کلمه کلیدی سخته تضمین میکنن. مثلا کلا صحبت ویدیو همینه. با توجه به اینا ما بیایم یه مثال بزنیم. ما راجع به کفش صحبت کردیم، راجع به لباس مثلا صحبت کردیم. بیایم راجع به چی صحبت کنیم؟ راجع به غذا صحبت کنیم، مثلا آشپزی، همچین چیزی. مثلا راجع به دستور پخت یا طرز تهیه. ببین طرز تهیه دستور پخت. الان نگاه کن سئو اینجا رو نگاه کن چقدر خوب سئو کرده. اوکی حالا دیگه چی؟ طرز تهیه. من میخوام سئو کنم دیگه. اوکی همچنان اوکالا. میبینی میخوام رتبه بگیرم، میخوام با اوکالا رقابت بکنم. چیکار باید بکنم؟ میام توی ابزار کیورد ریسرچ، اینجا مینویسم طرز تهیه. همین کلمه کلیدی هد، کلمه کلیدی اصلی، اونی که وقتی کاربر بیاد تو سایت من خیلی خوشحالم. بازم میگم اگر سایت من مثلا فروش کفش زنانه هستش، دیگه کلمه کلیدی هد من کفش نمیشه، میشه کفش زنانه. چقدر توضیح دادم؟ کلمه کلیدی هد اون کلمه کلیدی اصلی است که سایت شما با توجه به نیاز کاربرتون براش مفید خواهد بود. ببین اگه سایت شما سایت فروش کفش زنانه باشه و شما بیاید به هر دلیلی، شما اگر بیاید رو کلمه کفش مردانه یا اصلا کفش سئو بکنید سایتتون رو، اصلا بگیم رتبه بگیرید، 50% کسایی که سرچ میکنن کفش با شما کاری ندارن، چون 50%شون خانومن، 50%شون آقا. پس 50% مخاطبا رو الکی دارید از دست میدید. و گوگل وقتی ببینه که نصف آدمایی که میان تو سایت شما به دردشون نمیخوره، اصلا بهتون رتبه نمیده. پس نگید من میخوام تو کفشم اول باشم که کفش زنانه بفروشم. نمیتونی، اصلا به دردت نمیخوره. پس توی کفش زنانه یا کفش دخترانه باید بیای اول. اوکی خیلی خوب. مثلا اینجا میخوام راجع به طرز تهیه کیورد سرچ انجام بدم. کلمه اصلی طرز تهیه است. اینجا جستجو رو میزنم. اگر تو سایت کیوردچی لاگین نباشین، مثلا نگاه کن من لاگین نیستم الان تو سایت کیوردچی، همچنان میتونم کیورد سرچ انجام بدم و ببین مثلا همون قضیه کفش زنانه جستجو رو که بزنم میاد تو صف. نگاه کن الان 4 نفر دیگه غیر از من دارن این کارو انجام میدن، یعنی کلمه وارد کردن. باید صبر کنم تا اونا انجام بشن و بعداً نوبت من میشه. اگر میخواید تو این صف قرار نگیرید، باید با توجه به اون پلنایی که داره نسخه پولیشو تهیه بکنید دیگه، حالا 1 ماهشو یا مثلا 3 ماهشو. اینجا من کلمه طرز تهیه رو برام کیورد سرچ انجام داد، گوگل و بینگ. تو گوگل بیشترینا طرز تهیه پنکیک، طرز تهیه پاستا آلفردو، طرز تهیه قیمه، طرز تهیه کتلت و دوباره از این طرف تا ته. خب فکر کنم الان متوجه شدید. شما تا 1 سال دیگه، 2 سال دیگه بخواید هر روزم محتوا بذارید تو سایتتون، الان میبینی کلی اینجا عنوان داری که راجعش تولید محتوا بکنی. اما این کار الان اشتباهه. بهت میگم چیکار باید بکنی. تو باید بیای برای خودت یه جدول درست کنی، یه مایند مپ درست کنی، یه تصویر ذهنی درست کنی و بگی من اول از همه روی یه دونه از اینا کار میکنم. ببین تازه این همه رو دید چقدر بود. خب میتونی فایل اکسل هم ازش بگیری، ولی فقط این نیست. من یه طرز تهیه داشتم، یه نه دیگه هم دستور پخت بود دیگه. حالا بعضی از اینا ممکن هم پوشانی داشته باشن، ولی ریسرچ که انجام میشه برای هر کدومش متفاوته. مثلا اصلا اینجا خوبه بیایم اینجا دستور پخت و طرز تهیه رو چیز کنیم. ببین تفاوت این دو تا اصلا مشخصه دیگه، ولی حالا جفتش سرچ میشه.
من تو یکی میام دستور پخت رو میبینم، دستور پخت پنکیک، قیمه، لازانیا، کیک ساده، قرمه سبزی فلان. اینها کیورد های لایه اول منن. پس اول من سایتم باید تو طرز تهیه بیاد بالا، درسته؟ این هدف منه، هدف نهایی منه، ایدئال منه که کسی سرچ کرد تو اینترنت طرز تهیه من باشم. اصلا تو همه چی برای اینکه تو این ایدئال باشم باید تو اینها رتبه داشته باشم. این مهمه، باید توی اینها رتبه داشته باشن، تو این لایه 2 ها رتبه داشته باشن، یا اگه این مثلا لایه 0 در نظر بگیریم تو این لایه خلاصه رتبه داشته باشن دیگه. برای اینکه تو این رتبه داشته باشم باید هر کدوم از اینا رو یه لایه در نظر بگیرم. مثلا بیام اینجا اطلاعاتو بزنم، طرز تهیه پنکیک، بیام دوباره این کارو انجام بدم باهاش. چی شد؟ میاد طرز تهیه پنکیک رو اینجا میزنه و روی این یه دور کیورد ریسرچ رو انجام میده. ببین حالا طرز تهیه پنکیک، پنکیک بدون شیر، پنکیک پفکی، پنکیک موز. پس برای اینکه ما روی طرز تهیه پنکیک بیایم رتبه بگیریم باید روی کلمه طرز تهیه پنکیک پفکی قبلش رتبه گرفته باشیم. میبینی نتایج این دوتا اصلا با همدیگه فرق میکنن. ببین کاله، مجله، فلان، زریمانو، نمناک، فلان، اینا میبینی فرق میکنن با هم دیگه. پس برای اینکه روی کلمه طرز تهیه پنکیک شما رتبه بگیری باید قبلش روی اینها رتبه داشته باشی. چجوری روی این رتبه داشته باشیم؟ باید روی مشتقاتش تولید محتوا انجام بدی و روی اینها رتبه بگیری. طرز تهیه پنکیک بدون شیر و کره، طرز تهیه پنکیک بدون شیر برای 4 نفر، طرز تهیه پنکیک بدون شیر و تخم مرغ، طرز تهیه پنکیک بدون شیر با ماست 2 نفره، شیر با آب، شیر و وانیل 6 نفره، بیکینگ پودر. بازم بگم برای اینکه روی کلمه بدون شیر و کره رتبه داشته باشی باید روی مشتقاتش دوباره تولید محتوا کرده باشی و روی اونا رتبه گرفته باشی. انقدر باید اینو قدم به قدم بری که اولا دیگه همچین دیتایی براش نباشه و دیگه اینجا خالی بشه، هیچی نباشه. میبینی الان دیگه اینجا هیچی نیست، اینجا لایه لایه داره کمتر میشه. میبینی اینجا مثلا نکن هم اول چند تا داشتم، اینقدر داشتم، بعد اینا کمتر شد، بعد این دیگه هیچی شد ولی اینجا همچنان هست، دوباره این هیچی شد ولی این همچنان هست ولی کمتره. میبینی کمتره. دوباره برای اینکه روی این رتبه داشته باشی باید بیای روی اینا کار کرده باشی و نگاه کن الان دیگه خیلی کمتر شد و می‌بینی الان دیگه هیچی شد. پس یه بار دیگه با هم بریم. برای اینکه تو بخوای روی کلمه طرز تهیه رتبه بگیری برای 5 سال آیندهت باید برنامه‌ریزی داشته باشی. سال اول مثلا دارم میگم 6 ماه اول فرض کن یا 3 ماه اول تولید محتوا فقط راجع به طرز تهیه پنکیک باشه. 3 ماه بعدی راجع به آلفردو، 3 ماه بعدی. تو این 3 ماه چیکار کنیم؟ تو این 3 ماه باید بیای 1 ماهشو روی لایه دومت کار کنی. میگم اگر فقط طرز تهیه لایه 0 در نظر بگیری اینا میشه لایه 1. تو این 3 ماه باید بیای روی لایه 2 کار کنی. از این 3 ماه دوباره 1 ماهشو باید بیای روی لایه 3 کار کنی. دوباره از این 1 ماه مثلا 5 روزشو بعد راجبه مثلا 4 روزشو بعد راجبه اینا کار کنی. مثلا هر روزی که از اینا رو باید سئو بکنی. ببین چی میگم، یعنی ببین تصور میکنین چقدر شاخه میشه. ببین فقط طرز تهیه پنکیک انقدر شاخه داشت. تازه من پایینیار فعلا نمیگم، فعلا پایینیار اصلا کاری نداره. انقدر شاخه داشت، هر کدوم از اینا انقدر شاخه داشت و هر کدوم از اینا انقدر شاخه داشت و دوباره هر کدوم از اینا انقدر شاخه داشت. مثلا هم یه داشت. پس اینجا یه نقش ذهنی برای خودت بساز. هر کدوم از اینا کلی شاخه، دوباره هر کدومش کلی شاخه، دوباره هر کدومش کلی شاخه. میخوام یه عکس بهت نشون بدم از اینکه بدونی منظورم دقیقاً چیه. ببین یه همچین چیزی در میاد. دقیقاً یه چیز خیلی سادهش میشه در این حد. ببین هر کدومش شاخه شاخه میشه و برای اینکه تو به این برسی باید اینا رو سئو کرده باشی. بعد لایه بعد لایه بعد تا به مرکز میرسی. پس کیورد ریسرچ مزیت رقابتی که نسبت بقیه ابزارا داره اینه که شما باید کلمه کلیدی هدتون رو پیدا کنید، بعد برید یه قدم بعد مثلا 2 کلمه یا میشه طرز تهیه یه دونه از این میشه 2 کلمه، بعدش میشه 3 کلمه یا که لانگ تیلن، بعدش میشه سوپر لانگ تیل، بعدش میشه دیگه خیلی لانگ تیل تر. اوکی، پس اول از همه باید برای خودتون یه نقشه ذهنی بسازید با کیورد چی و دیگه بزنید تو کارش. دیگه بزنید طبق دوره سئو سایتتون رو تولید محتوا انجام بدید، سئو بکنید، بکلینک بگیرید، نمیدونم یعنی سئو تکنیکالتون رو اوکی بکنید، آف پیجتون رو اوکی بکنید، آن پیجتون رو اوکی بکنید و دیگه باقی مواردی که کامل یاد گرفتید. تازه این اولین کاری بودش که ما میتونستیم با کیورد چی انجام بدیم. دوم تازه میگم راجع به دستور پخت دوباره همین فرآیند رو
تکرار کنیم، پس قدم به قدم متوجه شدیم. اینجوری ما کلی یعنی میلیون ها کیورد شاید بتونیم در بیاریم که واقعیتش هم همین. اگه بخوایم یه سایتی بشیم مثل سایت باما، مثلا میگم اینجا خب مثلا فرض کن باما میخواد سئو بکنه دیگه، بعد بیاد ببینیم که خرید پراید مردم چی سرچ میکنن، رو چیا باید خودش رو سئو بکنه. مردم سرچ میکنن خرید پراید، سرچ میکنن خرید پراید 111، سرچ میکنن خرید پراید وانت، سرچ میکنم میبینید مدل 87، بریم خرید پراید 0. مثلا ببینم جزء مواردی هستش که سئو کرده، میخوام ببینم کی آخرش میرسه. آره سئوش کرده. خرید پراید 0. من دوباره اینو کیورد سرچ انجام میدم. خرید 0 نمایندگی فلان اقساطی کارخانه. مثلا این که برند داده به درد من نمیخوره. خرید پراید 0 از کارخانه. ببینم اینو سئو کرده، اینو سئو کرده. مثلا 0 در تهران چی ببینم اینو سئو کرده. آره اینم بالاخره آوردتش دیگه. ولی میبینی رقیباش بیشتر رو این کار کردن. پس همینجا احتمال اینکه با ما هم گرفته بشه بعد هست. یا مثلا 111 چی؟ آره راحت گرفتنش. این تو لایه 2 باخت. لایه 2 یا 3 باخت دیگه. قسطی چی؟ با ما نمیدونم قسطی داره. آره داره. خب همین قسطیه رو بیا ادامه بدیمش. پس قسطی سئو کرده. خرید پراید 0 تا قسط. من این دوباره میزنم. ببینم لایه بعدی چی؟ شرایطش. من فکر نکنم دیگه راجع به شرایطش سئو کرده باشه. آره دیگه راجع به شرایطش سئو نکرده. پس اگر کسی دیگه بخواد بیاد خیلی خفن کار کنه، میتونه توی این کیورد با ما رو بگیره. وقتی توی کیوردهای لایه 3 با ما گرفته شد، دیگه کم کم میتونی رو کسب و کارت اگر انرژی با ما رو میخوای بذاری جوری حساب کنی که 2 سال دیگه 5 سال دیگه با ما رو هم بگیری. اوکی تو این قضیه متوجه شدین؟ حل. پس مورد بعدی توی کیورد چی ما میتونیم با قسمت ایده میده برای بلاگ سایتمون موضوع پیدا کنیم. ما مثلا کلمه کلیدی از اینجا استخراج کردیم. مثلا چی؟ مثلا دستور پخت کیک شکلاتی. خب بزن بریم که اینجا بزنید میاد اینجا بهتون ایده هایی که میتونید راجبش تولید محتوا کنید و میده. اینا هم سرچ مردم دیگه. خب مثلا دستور پخت کیک شکلاتی بدون ف. من اینو اینا سرچ میکنم ببینم چند نفر دقیقاً اینو ساختن. دقیقاً اینو هیچ کسی نساخته. با طرز تهیه‌اش مثلا چیز کردن. شما اگر روی کلمه دستور پخت سرچ بکنید احتمال اینکه بیاید بالای طرز تهیه هست، چون اگزکت دقیقاً دستور پخت اینجا داره سرچ میشه. پس برای تولید محتواتون میتونید از این قسمت استفاده بکنید. یه کار دیگه‌ای هم میشه کرد با قسمت ایده میده، بحث رپورتاژ آگهیه. شما مثلا اگر یه سایت ریاضیات ذهنی یا محاسبه ذهنی مثلا داشته باشین، مثلا محاسبه ذهنی بزنم. بزن بریم اگه بزنی توی این بخش شما چیزایی رو پیدا می‌کنید که از بینشون میتونید رپورتاژ آگهی برای خودتون پیدا کنید. مثلا محاسبات ذهنی برای ضرب یا نحوه محاسبه درصد به صورت ذهنی. حالا میگم تو دوره رپورتاژ کامل راجع به رپورتاژ صحبت کردم. چه حسابی من دارم این دو تا رو انتخاب میکنم، علتش اونجا گفتم. ولی یه دونه از اینا میام دوباره تو قسمت ایده میده نحوه محاسبه درصد ذهنی. اینو فرض کن که من به عنوان رپورتاژ قرار شد انتخابش کنم، موضوعش رو صرفا میگم نه عنوانش رو. پس دیدی اومدم چیکار کردم؟ اومدم کلمه کلیدی که از کیورد سرچ استخراج کرده بودم و آوردم تو ایده میده، دوباره دارم میارمش توی کیورد ریسرچ. مثلا محاسبه ذهنی برای ضرب. اینجا جستجو رو میزنم، میخوام ببینم لانگ تیل ترین حالت ممکن برای کاربرایی که یه همچین چیزی سرچ کردن چی بوده. ببین اینجا که هیچی، پسونده که هیچی، محاسبه ذهنی برای ضرب، روشش برای ضرب اعداد، محاسبه ذهنی ضرب، روش محاسبات ذهنی اینجا میگه ضرب دو رقمی. خب همین اوکی. این الان مثلا برای من به نظرم اوکی. برای یه رپورتاژی که میخوام برم اوکی. چیکار میکنم؟ چگونه انجام می شود مثلا 3 روش کاربردی. خب این میشه عنوان رپورتاژ من. سایتش رو پیدا میکنم و الان میدونم راجع به چی رپورتاژ برم. اگه من بخوام تو محاسبات سریع رو بگیرم میدونم که کجا اگه رپورتاژ برم سریعتر کمکم میکنه بیاد بالا. اوکی پس با 2 تا بخش اصلی کیورد چی آشنا شدیم، کیورد ریسرچ و ایده میده. بیایم وارد بخش داشبوردش بشیم. پنل کاربری، جستجوش که خب مشخصه، داشبوردش همین صفحه‌ای که هستیم. یه بخش داره به نام جایگاه کلمه کلیدی در گوگل. شما میتونید افزودن کلمه رو بزنید و بگید که مثلا خرید موبایل و اینجا مثلا دیجیکالا رو انتخاب کنید. مثلا میگه سایتمون داریم digicala.com، اینجا رنگ ترکر رو بسته‌اش رو انتخاب میکنید و مثلا ذخیره رو میزنید. میاد توی 1 ماهی که تهیهش کردین جایگاه اون کلمه کلیدی رو تو گوگل برای شما مانیتور میکنه. بخش بعدیمون ساختار ایکس مایند یا همون نقش ذهنی که بهتون گفتم. توی ویدیو جداگانه کامل براتون صحبت میکنم اینجاش، ولی نمونهشو اینجا میبینید دیگه. مثلا شیشه سکورید
قضیه اینه که شما باید کلمه کلیدی اصلیتون اینجا نوشته بشه و معادلهاش هر کدومش اینجا لایه بیاد. میبینی لایه 2 پس حالا این لایه 0 تنظیم می‌کنه، این لایه 1 دوباره هر کدوم از اینا یه لایه داشته باشه، این میشه لایه 2 و هر کدوم از اینا یه لایه دیگه داشته باشه میشه لایه 3 که دارن همشون کلی لایه دارن. برای رسیدن به این اول از همه باید 2 رو فتح کنی، بعد لایه بعدی، بعدش و در انتها میرسه به همین اصلیه. یعنی میرسه به جایگاهی که تو دیگه هیچ خلایی این اطراف وجود نداشته. اگر تو جای گوگل باشی و به یه سایتی برخورده باشی که توی همه سوالای کاربرایی که مرتبط با اون حوزه مرجع شده باشه، همه رو جواب داده باشه و همه رو استاندارد و درست و با حوصله و همه فرآیندهای سئو، یعنی تجربه کاربری خوبی باشه. اگر تو جای گوگل باشی و همچین سایتی ظهور کنه یهو که همه خلاها رو داره برای کاربر تو بحث شیشه سکوریت پوشش میده، آیا اگر کاربری سرچ کرد شیشه سکوریت این سایت مرجعه رو بهش معرفی نمی‌کنی؟ حتما معرفی می‌کنی دیگه. پس با ما علی بابا نمیدونم دیجیکالا اینا علتی که سئوشون انقدر قویه اول از همه درست برندینگشونه ولی جامع بودنشون هم هست. اینها خودشون رو تونستن جامع به گوگل معرفی بکنن. بله، پس راجع به ایکس مایند هم صحبت کردیم. استخراج کلمات کلیدی طلایی طبق این الگوریتمی که گفته با توجه به فرآیندی که داره میاد برای شما اون کیورد ریسرچ رو یکم دقیق‌تر با محاسبه اون چگالی کلمات کلیدی و فلان بررسی میکنه و رقابت کمتر رو پیدا میکنه. یعنی اونایی که سرچ بالاتر دارن و رقابت توشون کمتره که توی ویدیو جداگانه اگر نیاز شد کامل بررسیش میکنیم. بخش بعدی که راجعش صحبت نکردیم هنوز محتوا ساز هوش مصنوعی. توی تولید محتوا با هوش مصنوعی ما اگه اینجا کلمه افزودن رو بزنیم از همون یه عنوان مقاله میخواد، کلمه کلیدی اصلی مقالهمون میخواد، میگه محصول میخواید معرفی بکنید یا مثلا بلاگ پست، نام برندتون رو بگید، یه توضیح بدید که برندتون درباره چیه، اصلا کسب و کارتون چیه و اینا و زبانش رو انتخاب کنید و گزینه ایجاد مقاله رو بزنید. با هم دیگه توی ویدیو جداگانه راجع به کلا تولید محتوا رو با هوش مصنوعی و ابزارها و این داستانا صحبت می‌کنیم. ولی الان یکی از مثالایی که با هم ساختمون ببینیم. عنوانش رو انتخاب کردم، توضیحاتش و حالا تگ‌های H2 و X که استفاده کرده، نوع مقاله، محتوا رو خیلی خوب تولید کرده. مقدمش حالا درسته یکم طولانیه، راجع به مزایا و معایبش اومده فقط یه اشاره کرده، مثلا راجع به یوتیوب صحبت کرده میگه. بعد اون گفته چگونه میتوان چرا یوتیوب بیشتر رپورتاج ساخته حالا تا محتوا مقاله، ولی بد نیست واقعا. و اینجا هم گفته اگر محتوایی که ساخته شده خوب نباشه شما میتونید گزینه تولید مجدد رو بزنید. یه بار این اتفاق امکان داره بیفته و اینکه از اعتبارتون کم نمیشه. بخش بعدی داشبورد سئو. توی بخش داشبورد سئو شما میتونید حالا از توی سرچ کنسولتون دسترسی بدید و حالا کیوردتون رو انتخاب کنید و یه سری دیتا که بعداً توی ویدیوهای بعدی راجعش صحبت می‌کنیم ببینید. مثلا گزارش زامبی پیجای و کلمات و پتانسیل بالا. مثلا من روی یکی از این سایتایی که الان دارم تو سرچ کنسولم بعد اینکه دسترسی دادم میانگین رتبه‌ام میده، میزان ظاهر شدن کل صفحات سایتم تو نتایج گوگل رو میگه، میانگین رتبه کلمات کلیدیمو میگه، سهم اعتبار هر کدوم از صفحاتم از گوگل رو بهم میگه. توی بخش کلمات و پتانسیل بالا اگه من اینجا انتخابش بکنم به من اینجا داره اون کلمات و پتانسیل بالا رو میگه، یعنی میاد بر اساس رتبه، کلیک، ایمپرشن و اینا یه پتانسیلی میسنجه، پتانسیل رشد اینجا میسنجه و میتونم ازش استفاده کنم. یعنی روی این کلمه کلیدی بیام طبق کل صحبتایی که راجع به اون لایه بندی تحقیق کلمات کلیدی انجام دادیم بیام و کلمات کلیدی رو تحقیق کنم، لایه بعد و تولید محتواها رو انجام بدم. یه بخش دیگه گزارش زامبی پیجاست. من از اینجا میتونم انتخاب کنم دوباره. اینجا به من زامبی پیجا رو نشون میده، یعنی صفحاتیم که توی سرچ قبل اینا احتمالاً یکی از صفحات دیگه هم رتبه داشته و اون کلیک رو گرفته، دیگه اینها کلیک نگرفتن، مثل صفحات تگام. من اگه بیام صفحات تگ الکی ایجاد بکنم و توی اون صفحات تگ فقط صرفا یک دونه از محتواهام قرار داده باشه، میبینی این یه تگه. مثلا یه دونه راجع به بوینگ 747 مقاله داشتم، یه تگم همینجوری تولید شده. این اشتباهه ها، این کار اشتباهه. ولی حالا یه سایتی الان دارم که این اتفاق افتاده توش، پس این زامبی پیجه و من اینجا میتونم به لیستش دسترسی داشته باشم، مدیریتش بکنم، یا نو ایندکسش بکنم یا درست سئوش بکنم، اون صفحه رو سئو بکنم که توی رتبه دیگه، توی کیورد دیگه بتونه بیاد بالا و ببینم پتانسیل اون صفحه چیه و تو چی میتونه رتبه بگیره. پس با این بخشم کامل آشنا شدیم. بخش صورت حساب که هیچی، بخش تیکت هم که میتونید شما با پشتیبانی مجموعه در ارتباط باشین. صفحه پیگیری سفارشاتون که خب سفارش هایی که دادید رو میتونید اینجا
پیگیری بکنید. پس در مورد ساختار XMind یه ویدیو جداگانه، در مورد استخراج کلمات کلیدی یه ویدیو جداگانه و در مورد محتواساز هوشمند و داشبورد سوم یه ویدیو جداگانه می‌طلبه. خیلی خب، همونطور که دیدید بعضی بخشاش مثل تولید محتوا با هوش مصنوعی، بخش مثلا XMindش، مایندرپش، همون نقشه ذهنی کلمات و چند تا مورد دیگه‌اش نیاز به یک ویدیو جداگانه داره هر کدوم و توی ویدیو جداگانه کامل اون بخشا رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم، ازش بیشترین استفاده رو برای سایتمون می‌بریم. خب این خبر خوبم بهتون بگم، طبق صحبتی که با تیم کیورچی داشتم، آقای نور محمدی هم بنیانگذار کیورچی لطف کردن برای شما که از طرف این ویدیو با کیورچی دارید آشنا میشید یک کد تخفیف در نظر گرفتن. اسم کانال ایسنیم. اگر این کد تخفیف استفاده بکنید کانالتون 1 ماه به صورت رایگان شارژ میشه. خیلی خب، مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو هم بودید. اگه ویدیو برات مفید بود حتما لایکش کن و از اینکه پایین کانال رو هم سابسکرایب کن. پیشنهاد می‌کنم ویدیو بعدی حتما ببینی و ادامه دوره آموزش هم میتونی از اینجا دنبال بکنی. ویدیو بعد میبینمت. فعلا